هرچه کرده ای؟ آتش میگیره نه آتش کنه نه هرچه یعنی بلوده یعنی یک آتش میگیره خونه اول دلگرم هم شارتی شده شد برچه هم میگیم بایسته یعنی که برچه غذای مطمئن این درگلان مایده کدگیه و خود از مایده میتونه اونو یک در اردان ازی کده
بالای شدید موش تر است وارم آوار کن که نم داره تخمه ده پسان بگیره خود جورش کردی؟ ها؟ تو کلانش نه آقا بازم تانده بدی؟ نه بیار اینجا هست نمک مرد کن سلام سرش هم ناوردی سرش ها؟ هست بیار سرش باش بچین یک چمون دیگه
بکنم. سعی داری از دشت نه نجای چی میکنم دم زیرای بیده نه چند تا شد کلش اپارتم آیا موتر خود میدادم چون حقیقتش نمیکنم